یک روز تابستونی در لندن به نظر می رسید که ویروسی داره از طریق یک خانواده به بقیه آدم‌ها منتقل میشه. اول از همه مولی یانگ 37 ساله مادر خانواده دچار استفراغ، اسهال و درد طاقت فرسا شد. اولش همه فکر می‌کردن که یک سرماخوردگی ساده است و حل میشه. اما بعد از مولی همسر 44 سالش درگیر یه سری علائم شد، مثل معده درد بسیار شدید. بعدش وینفرد دختر 22 ساله خانواده شدیداً حالش بد شد، در حدی که راهی بیمارستان شد. و دیگه از یه جایی به بعد به نظر می رسید که این ویروس فقط توی اعضای این خانواده نمونده و داره به بقیه آدم‌ها هم منتقل میشه. از جمله خیلی از دوست‌ها و همکلاسی‌های گراهام، پسر این خانواده. هیچ کس نمیدونست چی در انتظارشونه تا اینکه درود، وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک پرونده واقعی جنایی و به تمام جزئیات و ابعادش با هم دیگه میپردازیم. در اینترو گفتیم که یک خانواده‌ای درگیر یه ویروسی میشن و این ویروس رو به مرور زمان به آدم‌های دیگه هم منتقل میکنن. اما قبل از ادامه داستان بریم تا بیشتر با این خانواده آشنا شیم. خانواده‌ای که داریم ازش صحبت میکنیم یک خانواده 5 نفرن. مادر و پدر خانواده، 2 تا پسرشون و دخترشون. یه روز وینفرد و گراهام با هم برادرن. یه فنجون چایی توسط برادرش براش آورده میشه، توسط گراهام، و وقتی که این فنجون چای رو میخوره انقدر طعمش افتضاح و ترش بود که بعد از غلپ اول نمیتونه بقیهش رو بخوره و کامل میریزتش دور. 1 ساعت بعد وینفرد باید میرفت برای کار به یه جای دیگه، سوار قطار میشه و به محض اینکه توی قطار میشینه شروع میکنه به توهم زدن. انقدر حالش بد میشه که از بقیه کمک میگیره، به کمک آدمهای دیگه از ایستگاه قطار خارج میشه و در نهایت راهی بیمارستان میشه. وقتی که پزشکان معالجش میکنن میگن که یک سمی به اسم بلادونا وارد بدنت شده. یه مقدار از بلادونا بیشتر بهتون بگم بر اساس تحقیقاتی که کردم. بلادونا به نام شبگرد مرگبار هم شناخته شده هست. یک گیاه بسیار سمیه که توی بخش‌هایی از اروپا، آسیای غربی و شمال آفریقا یافت میشه. حتی توی یه سری از افسانه‌های یونانی هم از این سم نام بردن. ترکیباتی که این گیاه داره سمیه و مستقیم بر روی سیستم عصبی تاثیر میذاره. علائم مسمومیت خفیفش شامل گشاد شدن مردمک چشم، خشکی دهن، گرگرفتگی، سردرد، حالت تهوع و استفراغه و اما علائم حادش توهمات، هذیون، گیجی، سرگردونی، تشنج، کما، نارسانی تنفسی و در نهایت ایست قلبیه. دلیل نامگذاری بلادونا هم جالبه. معنی این کلمه در زبان ایتالیایی میشه زن زیبا و چون در اثر مصرف این سم مردمک چشم گشاد میشه و در زمان قدیم مردمک گشاد چشم نوعی از زیبایی حساب میشده، این اسم رو روش گذاشتن. تمام این اطلاعات رو یاد گرفتیم که بفهمیم چقدر این سم میتونه خطرناک باشه. فرد پدر خانواده اول از همه به گراهام، اون یکی پسرش که الان در این بازه زمانی که ما پروندمون داره میره جلو 14 سالشه شک میکنه. حالا چرا؟ گراهام بین بقیه بچه‌ها و خواهر برادرهاش تنها کسی بود که واقعا عاشق و شیفته شیمی بود. حتی چندین و چند بار مبلمان اتاقش، مبلمان خونه، لوازم خونه و همه اینها رو بر اساس استفاده از مواد شیمیایی آتیش زده بود و بعد از آخرین آتیش سوزی که به وجود آورده بود پدر و مادرش منع کرده بودن که تو دیگه حق نداری از این لوازم و کلا اینجور چیزها استفاده کنی. آزمایش‌های شیمیت رو لطفاً بذار کنار.
خب الان به پسرش شک کرده و نه با حالت این که گراهام مثلا برادرش رو مسموم کرده، نه با این دید، ولی با این دیدگاه که احتمالاً از یکی از لوازم آشپزخونه مثل بشقاب، همون فنجونی که توش چای سرو شده، استفاده کرده برای آزمایشاش، در صورتی که ما منعش کرده بودیم و گفته بودیم از لوازم داخل خونه حق نداری برای آزمایش‌های شیمیت استفاده کنی. این کارو کرده و احتمالاً اون استکان و فنجون و اینا یک مقداری به اون سم آغشته شده و حال برادرش بد شده. میره گراهام رو میاره میشینه در رابطه با برادرش سوال میپرسه، بهش میگه که آیا تو این کار رو کردی؟ و گراهام میگه که نه، واقعیت من مواد شیمیاییم رو توی این فنجونا استفاده نکردم، ولی یک مقدار شامپو و نمیدونم مثلا چند تا محلول شیمیایی، ولی نه اونقدر محلول های خیلی افتضاح و خطرناک و سمی. یه سری چیزا رو چند وقت پیش توی یه دونه این فنجونا قاطی کردم، شاید خوب شسته نشده این فنجونا و اثرش دیگه توی فنجون مونده. به هر حال پدرش خیلی قانع نمیشه، باز میره اتاق گراهام رو کامل میگرده، اما خب هیچ چیز خاصی پیدا نمیکنه. در نهایت به گراهام میگه که خواهشاً مراقب باش، این کارهایی که تو داری با مواد شیمیایی انجام میدی ممکنه کار دست ما بده و لطفاً به هیچ عنوان از لوازم آشپزخونه و چیزهایی که توش غذا میخوریم برای آزمایشات استفاده نکن. البته یه ذره سفت و سخت‌تر تهدید میکنه، من الان خیلی دارم دوستانه تهدیدش رو برای شما بیان میکنم. بعد از این اتفاق خانواده، یعنی مادر و پدر گراهام، در واقع بهتر بگم پدر و مادر ناتنی گراهام، حالا بیشتر در این رابطه براتون توضیح میدم جلوتر، نگران رفتار گراهام بودن و یه ذره میترسیدن که نکنه این دوباره بره یکی از لوازم رو برداره و توش آزمایش‌های شیمیاییش رو انجام بده. کلاً هم یه چیز راجع به گراهام میدونستن که گراهام با بقیه بچه‌هاشون متفاوته. برخلاف سایر پسرهای همسن و سال خودش، از سن 9 یا 10 سالگی شروع کرده بود به دزدیدن عطر و پاک کننده های لاک ناخن، محلول های ناخن نامادریش مولی. میخواست که این مواد رو با هم ترکیب کنه، تجزیه تحلیل براشون انجام بده، بخارهایی که از اینا به وجود میومد رو استشمام میکرد و اگر خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، شیفته شیمی و سمهای مختلف شده بود. خب این چیز عادی نیست دیگه، یک پسر 9-10 ساله دنبال شیطنت‌های سن و سال خودشه، نه همچین کارهایی. اگر یکی از اعضای خانواده قرص سردرد یا داروی ضد سرفه میخواست مصرف کنه، گراهام به سرعت میومد تمام نامهای علمی اون قرص و دارو رو بهشون میگفت و خیلی لذت میبرد که بهشون بگه اگر مثلا شما این قرص و دارو رو بیش از حد استفاده کنید چه بلاهایی سرتون میاد. نمیدونم میتونم منظورم رو بهتون برسونم یا نه. وقتی که ما علائم هشدار دهنده استفاده از داروها رو به یک نفر میگیم، معمولا با یک حالت نگرانی به عزیزمون میگیم مثلا ببین فلان قرص رو باید فلان قدر در طول روز مصرف کنی، اگر بیش از حد بشه این اتفاقها برات میفته، مواظب باش و یه همچین حالتی. ولی گراهام اینجوری نمیگفت، با یک ذوق و شوق و شعفی میگفت مثلا اگر این تعداد قرص رو بخوری اینجوری میشی اونجوری میشی. اصلا ذوق میکرد وقتی علائم سوء مصرف این داروها رو برای اطرافیانش تعریف میکرد. این میزان از علاقه شدید گراهام به داروها و مواد شیمیایی برای خانواده و البته اطرافیان بسیار عجیب بود، اما در نهایت تفکرشون میدونید چی بود؟ پسر دیگه، پسر باید سرگرمی داشته باشه. حالا بعضی از پسرها عاشق ورزش و تیله بازی و اینجور کاران، پسر ما عاشق شیمیه. حتی وقتی گراهام امتحانای آخر سالش رو پشت سر میذاره، چون نمره‌های خوبی تونسته بود کسب کنه، پدرش به عنوان جایزه براش یک مجموعه شیمی میخره. این مجموعه شامل چند تا ظرف و یک کتاب شیمی مبتدی بود. البته این کتاب شیمی اصلا به درد گراهام نمیخورد، به خاطر اینکه گراهام با کمک کتاب‌های کتابخونه قبلا تخصص یک دانشمند مبتدی رو در رابطه با مسائل شیمی به دست آورده بود. یعنی میتونم بگم که خودآموز بود، نمیدونم کلمه درستیه یا نه. میلش به آزمایش‌های شیمی هر روز بیشتر و بیشتر میشد. میدونید خیلی میل شدیدتر از یک کنجکاوی پسر مدرسه‌ای بود.
یه حالت وسواسی داشت. از هر چیزی استفاده میکرد توی آزمایشاش. بهتون گفتم از پاک کننده لاک ناخن گرفته تا بطری های عطر تا ادویه های مختلف، حتی خیلی وقتها مواد شوینده و چیزهای دیگر رو با هم ترکیب میکرد و بویی که ازشون درست میشد بیرون میومد گاهی اوقات باعث میشد که حتی بالا بیاره، حالش به هم بخوره. اما هیچ کدوم از اینا جلوی گراهام رو نمیگرفت تا از آزمایش کردن دست برداره. یه بار که در حال حمل کردن یک بطری اسید بود با خودش این ور اون ور، این بطری مثل اینکه یک مقداری تکون خورده بود، پس داده بود و یک سوراخ خیلی بزرگی توی بلیزر مدرسهش به وجود آورده بود. خب شانس آورده بود، شاید اگر لباسش به اون کلفتی نبود یا وینتر تایم نبود، لباس تابستونی پوشیده بود، این اسیده با پوستش تماس برقرار میکرد و آسیب خیلی شدیدی بهش میزد. اما این موضوع هم جلوی گراهام رو نگرفت. باز هم بارها دیده میشد که این یه ظرف اسید به خودش این ور اون ور حمل میکنه. گراهام چند بار تلاش کرد بمب‌های کوچیک دستساز درست کنه. این بمب‌ها رو درست میکرد، برای اینکه آزمایششون کنه میکوبید به دیوار بقیه همسایه‌ها که مجاورشون هستن و زندگی میکنن و وقتی همسایه‌ها شکایت میکردن، خب در واقع نمیتونستن 100% این موضوع رو گردن گراهام بندازن چون شاهدی وجود نداشت، اما همه میدونستن کسی که انقدر ابسشن داره نسبت به مواد منفجره، نسبت به چیزهای شیمیایی، ترکیبات شیمیایی، کسی که این همه وسواس داره گراهامه. ولی خب مدرکی هم نداشتن. پدر گراهام هم میدونست که اوکی این گراهام داره این بمبای دستسازو میکوبونه تو شیشه همسایه ها، اما هیچ کدوم از اینا باعث نمیشد که نگران پسرش بشه یا توی موارد حادتر به پسرش شک کنه. نمیخواست این فکر رو داشته باشه، میخواست همش این فکر رو از ذهنش دور کنه که کسی که از گوشت و خون و پوست و استخون منه که نمیاد عمدی خانواده رو مسموم کنه. که مسمومیتی که برای برادر گراهام اتفاق افتاده بود عمدی نبود، اتفاقی بود. خب من تا اینجا یه چیز کلی از این خانواده بهتون گفتم تا بتونید یک مقداری ارتباط برقرار کنید با کلیت ماجرا، اما میخوایم یه ذره برگردیم به عقب‌تر، به زمانی که گراهام متولد شده و از ابتدای زندگیش همه چیز رو با هم بررسی کنیم. گراهام یانگ توی 7 سپتامبر سال 47 به دنیا آمد. اسم مادرش مارگارت بود. مادرش توی دوران بارداری گراهام یک مریضی میگیره و خب خوشبختانه این مریضی رو به کودکش یعنی گراهام منتقل نمیکنه. گراهام در کمال سلامت به دنیا میاد، اما متاسفانه مارگارت 3 ماه بعد از تولد پسرش بر اثر سل از دنیا میره. یعنی بدنش به خاطر اون مریضی که گرفته بود خیلی ضعیف میشه و بعد بر اثر سل جونش رو از دست میده. همسرش فرد، پدر گراهام، شغلش تنظیم کردن دستگاه‌ها و ماشین‌آلات بود. درآمد نسبتاً خوبی داشت و حالتی نبودش که الان مرگ همسرش مارگارت بخواد تأثیری توی وضعیت مالیشون داشته باشه، اما ساید افکت روانی و احساسی گذاشت این مرگ. اون به خاطر از دست دادن همسرش خیلی غمگین شده بود و الان یک نوزاد داشت، یک دختر 8 ساله، خواهر گراهام که اسمش وینفرد بود و خب با خودش فکر میکرد من چطوری میتونم در کنار کاری که دارم از پس 2 بچه هم بر بیام. برای همین وقتی که گراهام 2 سال و نیمش بود، یعنی تقریبا 2 سال و نیم بعد از مرگ همسرش، با یک خانم دیگه‌ای به نام مولی آشنا میشه و ازدواج میکنه. این خانواده با نامادری جدیدشون نقل مکان میکنن به یک خونه دیگه، اطراف لندن زندگی میکردن. گراهام خیلی زود علائمی از خودش نشون داد، یعنی از همون دوران کودکی و خردسالیش علائمی نشون داد که میگفت من واقعا یک کودک غیر عادیم. مثلا چی؟ زمانی که گراهام کودک و خوندن نوشتن یاد گرفته، میخوام یکی از این رفتارهای عجیبش رو بهتون بگم. ببینید برای کودکان کاملا طبیعیه که فرد یا افراد خاصی رو توی زندگیشون بکنن بت خودشون. ورزشکارهای معروف، افراد سلبریتی و مشهور، حتی گاهی اوقات یه سری از نویسنده ها، سیاستمدارها. من دیدم تک و تو کودکانی که از همون دوران کودکیشون به سیاست علاقه دارن. خب خیلی چیز طبیعیه کودک ها برای خودشون بت داشته باشن.
گراهام هم بت داشت، با این تفاوت که بت‌هاش خیلی با بقیه بچه‌ها فرق می‌کرد. گراهام از همون دوران کودکی یک حرص و ولع خاصی داشت در رابطه با خوندن کتاب‌هایی که محتواش مربوط به قتل‌های زنجیره‌ایه و شخصیت اصلی قاتل‌های زنجیره‌این، یا حتی عاشق یک شخصیت داستانی بود، یک دکتری که همسر و چند نفر دیگر رو مسموم میکنه و هرگز هم گیر نمیفته. این شخصیت، اون قاتل‌های زنجیره‌ای رسما بت گراهام بودن و همه جا ازشون صحبت میکرد. خب طبیعتا مردم روی خوش نشون نمیدادن، بهش میپریدن، میگفتن مثلا آخه این آدم بت ساختن ازش داره، و گراهام از یه جایی به بعد دیگه اینا رو به روی بقیه نمی آورد، اما چیزی از میزان علاقش هم کم نکرده بود. به جز این قهرمان‌های نسبتاً ناخوشایندی که نام بردیم، خیلی هم گراهام به هیتلر علاقه داشت. این رو هم بگم، گراهام یک کودک بسیار منفرد بود، بسیار تنها بود، دوستای خیلی کمی داشت و بیشتر همکلاسیاش تمام مدت تلاش می‌کردن تا فاصله‌شون رو از گراهام حفظ کنن. اونو کریپی صدا می‌زدن و معلم‌هاش هم حتی خیلی بهش علاقه نشون نمیدادن. یکی از اصلی ترین دلایلش این بود که اون توی مدرسه عادت داشت که نشون ارتش هیتلر رو بندازه گردنش و خب این رفتار خیلی چیز نگران کننده برای یک دانش آموز دبستانی یا حالا دوران راهنمایی توی مدرسه. گراهام به درس‌های دیگه هیچ علاقه‌ای نداشت بجز شیمی، مخصوصاً اون بخش‌هایی توی شیمی که مربوط به سمشناسی یا مطالعه سم‌های مختلف و شامله. به شدت این مباحث براش جذابیت داشتن و یک وسواس بیش از حدی روی خوندن این مطالب به خرج میداد. گفتم بهتون عقب‌تر که گراهام خیلی از اطلاعاتش راجع به شیمی و سم‌ها رو خودش یاد گرفته بود، یعنی خودآموخته بود. ساعت‌های خیلی طولانی میرفت توی کتابخونه‌ها و هر چی کتابی که مربوط به سم و علوم پزشکیه برمی داشت و میخوند. توی بازی با همکلاسیاش هم رفتارش واقعا کریپی بود و من حق میدم که همکلاسیاش هم کریپی صداش میکردن. همکلاسیاش رو مجبور میکرد که عطرها و یا ترکیبات عجیب شیمیایی که درست کرده بود رو بو کنن و حتی یه بار یک مراسم خیلی عجیبی راه میندازه. توی اون مراسم یک گربه‌ای رو میاره، به قتل میرسونه، بعد یه سری ترکیبات رو روی این گربه میریزه. من حالا خیلی این موضوع رو باز نمیکنم، بارها بهتون گفتم من خیلی دلشو ندارم حیوان آزاری رو واقعا تعریف کنم. اما نکته دردناک این بود که این گربه متعلق به یکی از همسایه‌ها بود و وقتی که این آدم جسد گربهش رو توی اون وضعیت بد پیدا کرد، هرگز نتونست به روزهای قبل از اون حادثه برگرده. برگردیم به وضعیت خونه‌ای که گراهام داره توش زندگی میکنه. گراهام از نامادریش متنفر بود و مدام اینو به همکلاسیاش میگفت که من حالم از نامادریم به هم میخوره. حتی یه عروسک وودوی پلاستیکی کوچیک داشت. این عروسک وودوها رو نمیدونم دیدین یا نه، حالا من عکسشو براتون میذارم. این عروسک پر از سنجاق بود، اینو همه جا میبرد و هر جا که اعصابش میخواست خورد بشه این سنجاقا رو برمی‌داشت فرو میکرد تو این عروسکه و میگفت این عروسکه نماد نامادری منه. من هر کدوم این سنجاقا رو که دارم بهش فرو میکنم طلسم و نامادری من بالاخره یک اتفاق بدی براش میفته. همیشه خواب میدید که مادر واقعیش زنده است و در کنار گراهام داره وقت میگذرونه و زندگی چقدر شادتر و عالیتر در کنار مادرش. اینا همه تو خوابش بود. یکی از دلایل نفرتش به نامادریش این بود که مولی رو یک نامادری سختگیر میدونست. اما وقتی من داشتم کودکی گراهام رو بررسی میکردم، صادقانه بگم نامادریش زن سختگیری نبود، بلکه بهتره بگیم گراهام کودک بسیار عجیب و حتی گاهی ترسناک بود. مثلا یه بار نامادریش یک موش مرده توی خونه پیدا میکنه و وضعیت این موش خیلی افتضاح بود. از دهنش یه سری مواد ریخته بود بیرون و معلوم بود که این موش مسموم شده. خب میره سراغ گراهام و بهش میگه که من میدونم تو این کارو کردی، میدونم که چیزهای شیمیایی تو روی این موش آزمایش کردی و این کار درستی نیست. تو نباید با بقیه موجودات این کار رو بکنی، نباید حیوانات و موجودات دیگر رو مسموم کنی. همین الان، حالا که دیگه کاری نمیتونی بکنی موش رو زنده کنی، ولی همین الان این موش رو بردار ببر و توی باغچه خاکش کن. گراهام قبول میکنه، این کار رو انجام میده، موش رو میبره خاک میکنه و یه چندین دقیقه بعد وقتی مولی داشت از اونجا رد میشد
یک صحنه خیلی عجیب و بگم ترسناکی رو میبینه موشه خاک شده، یه حالت سنگ قبر مانندی با نوشته گراهام برای این موشه درست کرده و روی این سنگ قبر نوشته شده In hateful memory of Molly. نمیدونم چجوری براتون این hateful memory رو ترجمه کنم. ببینید روی سنگ های قبر معمولا یک جمله رو می نویسن، مثلا می نویسن که یادش پر از عشق، شخصی که از دنیا رفته. و الان این چیزی که گراهام نوشته بود یعنی یادش پر از نفرت، یعنی داره میگه یاد این موش پر از نفرت و آف مولی یعنی یه جورایی یاد مولی پر از نفرت، انگار این سنگ قبر متعلق به مولی نامادریشه. خب خیلی این چیز عجیبیه دیگه، چرا یک کودک باید این همه نفرت داشته باشه یا ذهنش انقدر مسموم باشه، مریض باشه که یه همچین کاری رو بکنه. نامادریش مولی خیلی ریاکشنی به این کار نشون نمیده که حالا گراهام هم با خودش فکر نکنه وای چقدر این کار من اعصاب نامادریم رو خورد کرد، اما خب وقتی که این موضوع رو برای همسرش تعریف میکنه واقعا خب چیز عجیبی بود. یه مقدار دیگه بزنیم جلو و از یک شخصیت دیگه میخوایم صحبت کنیم به اسم کریستوفر ویلیامز. کریستوفر یکی از همکلاسی های گراهام بود و علاقه مشترک هر دوشون به شیمی باعث شده بود که این دو نفر با هم دوست شن. اتفاقا کریستوفر همسایه گراهام هم بود. البته این رو هم بگم کریستوفر این میزان از وسواس و علاقه‌ای که گراهام به شیمی داشت رو نشون نمیداد از خودش، ولی خب به هر حال یک مقدار به هم دیگه شبیه بودن. دوستیشون هی عمیق و عمیق‌تر میشه، جوری که اکثر مواقع زنگ‌های ناهار و تفریح ناهاراشون رو با هم میخوردن، توی مدرسه با هم میگشتن، حتی خیلی وقتا ساندویچاشون رو با هم عوض میکردن و بعد از یه مدتی به طور منظم سردردها و گرفتگی عضلات میاد سراغش و این چیز دردی که دارم بهتون میگم درد خیلی زیادی بود. مادرش نمیدونست باید چی کار کنه، نمیدونستش که چه اتفاقی برای پسرش افتاده و با ترس و ناراحتی میبره این بچه رو پیش دکتر. فکر میکنه که یک ویروسیه که از گراهام و خانواده‌اش به پسرش منتقل شده. همونطوری که توی اینترو بهتون گفتم چند روز قبل از اینکه کریستوفر هم این علائم رو نشون بده، اعضای خانواده گراهام این علائم رو داشتن. فکر میکنه ویروسه، میبرتش پیش دکتر. دکتر بعد از بررسی های کریستوفر میگه که بچه‌ت علائم میگرن داره از خودش نشون میده، یعنی مشکلش میگرنه، ویروس و اینا نیست. دلیلش هم این بود که کریستوفر سردرد و استفراغ خیلی خیلی شدید داشت. و در کل بخوام بهتون بگم هر احتمالی به ذهن خانواده کریستوفر، مادر کریستوفر میاد به جز این که نکنه گراهام همکلاسی کریستوفر داره مسمومش میکنه. میدونید ما داریم از کودک‌های 12-13 ساله صحبت میکنیم و خب معمولاً خانواده‌ها توی همچین سن‌هایی خیلی مشکوک نمیشن به همکلاسی‌های بچه‌شون. اتفاق بعدی که میخوام براتون تعریف کنم موقعیه که چند روز از این حادثه گذشته و گراهام تمام اون مواد شیمیایی و چیزهایی که پدرش براش یک مقدار کمی به عنوان جایزه خریده بود رو تموم کرده و الان به یه سری مواد شیمیایی نیاز داره که خب خودش دسترسی نداره، خانواده‌اش هم که عمرن براش نمیخرن. پس چی کار میکنه؟ میره پیش 2 شیمیدان محلی. این شیمیدانا توی محلشون بودن و از اونجایی که یک مقدار بزرگتر از سنش قیافش نشون میداد، ظاهرش قدش اینا یه مقدار انگار بزرگتر بود، ادعا میکنه، تظاهر میکنه که من یک پسر 17 سالم. میگه که من خیلی به شیمی علاقه دارم. یه سری آزمایش های سیف بهشون نشون میده. میگه که برای انجام این آزمایش ها من به یه سری ماده نیاز دارم و خب اون شیمیدانا وقتی میبینن که گراهام با سن 16-17 سالگی، که البته خود دروغ گفته دیگه، 13-14 سالشه، اینقدر علاقه داره به علم شیمی و یادگیری در این زمینه، بهش این ماده ها رو میدن و فقط تا این حد بهتون بگم مقدار این ماده ها کافی بود برای کشتن 300 نفر. وقتی که من داشتم خاطرات کودکی و دوران نوجوانیش رو توی های اسکول بررسی می کردم، متوجه شدم که بارها و بارها گراهام همکلاسیاش رو مسموم کرده بود. هر وقت با یکی دعواش می شد بهش می رفت می گفت که من به خاطر این کاری که کردی می کشمت و واقعا چند وقت بعد اون دانش آموز علائم مسمومیت های خیلی شدید رو از خودش نشون میداد.
کم کم دوستاش توی مدرسه بهش لقب پروفسور دیوونه رو میدن و خب این لقب خیلی لقب بدیه دیگه. روی هر کدوم از ماها اگر یکی این لقب رو بذاره قطعا خیلی ناراحت میشیم، ولی گراهام اینجوری نبود. گراهام خوشحال میشد هر بار این لقب رو میشنید. نقاشیاش خیلی نقاشیای عجیبی بود، میتونم بگم خیلی نقاشیهای ترسناکی بود. تمام مدت داشت یک سری سر بریده شده میکشید که ازشون خون داره میاد، یا آدم‌هایی که مردن افتادن رو زمین، مثلا دست و پاشون کج شده و داره از دهنشون یه سری مواد شیمیایی میریزه بیرون، یا حتی آدم‌هایی رو میکشید که از دار آویزون شدن. گراهام شیطان صفت بود و متاسفانه چون سنش خیلی کم بود، هیچ کس به رفتارهای عجیبش، به این نقاشی‌های افتضاحش، به هیچ کدوم از این الگوها توجه اونقدری نمی‌کرد. اما یه موضوعی گراهام رو خیلی ناراحت میکرد، اونم این که وقتی دوستاشو مسموم میکرد نمیتونست علائم مسمومیت رو توشون مشاهده کنه. چرا؟ چون دوستاش بعد از مدرسه میرفتن خونه و گراهام نمیتونست ببینه هر سمی که به یکی داده چه علائمی، چه ساید افکتی داره روی طرف میذاره. پس یه تصمیم خطرناکتر میگیره. میگه من باید آزمایش هامو روی افرادی پیاده کنم که ببینم بعد از مسمومیت چه اتفاقی براشون میفته. افرادی که کنارم باشن، افرادی که بتونم علائمشون رو از نزدیک مشاهده کنم، افرادی مثل خانواده‌ام. نامادریش مولی به شدت مریض میشه. خیلی وزن کم میکنه. کمردردهای طاقت فرسا میاد سراغش و موهاش شدیداً شروع میکنه به ریزش. یه جوری میشه که در عرض چند هفته انگار چندین سال سنش زیاد شده بود، انگار هر روز داشت پیرتر و پیرتر میشد. خواهر گراهام بعدها میگه انگار که مولی نامادریمون هر لحظه داشت جلوی چشمای ما آب میشد و ذره ذره میمرد. چند روز بعد توی یک روز شنبه که عید پاک اون سال هم بود، مولی از خواب بیدار میشه و علائم داخل بدنش متفاوت بود. گردنش سفت شده بود و دست و پاهاش مدام سوزن سوزن میشد. با این وجود برای خرید لوازم شام اون شب خونه میزنه بیرون و قبل از نهار برمیگرده. توی این بازه زمانی پدر گراهام، فرد، هم توی یک میخونه محلی نشسته بود و مشغول مشروب خوردن بود. فرد بعد از مولی میرسه خونه و گراهامو میبینه که از پشت پنجره آشپزخونه به بیرون خیره شده و با حیرت و هیجان داره نامادریشو نگاه میکنه که توی باغچه افتاده و از درد داره به خودش میپیچه. خب این خیلی برای فرد عجیب بود. معمولاً توی همچین شرایطی بچه‌ها وقتی ببینن یکی از اعضای خانواده‌شون حالش بده و افتاده زمین، بدو میرن بقیه رو خبر میکنن و گراهام این کارو نکرده بود. برعکس وایساده بود و با یک لبخند و شور و شوقی داشت به این صحنه نگاه میکرد. فرد به سرعت مولی رو به بیمارستان منتقل میکنه، اما متاسفانه مولی دوام نمیاره و همون روز توی بیمارستان جونش رو از دست میده. متاسفانه نفهمیدن که مولی مشکلش چی بود. خب اصلی ترین دلیلش هم کمبود علم بود و برای همین اصلاً جسد رو آزمایش نمی کنن. فکر میکردن مولی درگیر یک ویروس شده و جسدش رو سوزوندن، اما خب ما میتونیم حدس بزنیم دیگه. این گراهام بود که 1 سال تمام داشت نامادریش رو مسموم میکرد. دقت کنید تا اینجا گراهام جون چند تا موجود زنده رو گرفته. اولین بار که جون یک گربه رو گرفته بود، بعدش جون یک موش و بعدش هم جون نامادریش رو. تازه اگر این وسط‌ها به حیوانات دیگه آسیب نرسونده باشه ما خبر نداریم. اینا تا این حد توی منابع ذکر شده بود. بعد از اینکه گراهام نامادریش رو به قتل رسونده بود، یه چیزی رو یاد گرفته بود. در واقع روزهای آخر زندگی نامادریش بگم بهتره، یه چیزی یاد گرفته بود. اونم این بود که باید انتخاب سم خودش رو تغییر میداد. گفتم بهتون تقریباً 1 سال بود، حتی 1 سال بیشتر، که گراهام داشت نامادریش رو مسموم میکرد. یعنی هر روز یا چند روز در میون به صورت منظم داشت سم به خورد نامادریش میداد. فهمید که بدن مولی به این سمی که داره بهش میده مقاوم شده. فهمید این سم بعد از مدتی دیگه توی بدن مولی باعث مرگش نمیشه و
یا اگر هم باعث مرگش بشه مرگ خیلی طولانی تری رو به همراه داره. و خب گراهام نمیخواست چندین سال وایسه تا یکی با سم بمیره، دوست داشت زودتر این اتفاق بیفته. برای همین یه کار دیگه میکنه، میاد سمی که داشت استفاده میکرد برای نامادریش رو تغییر میده و وعده غذایی شب نامادریش رو با این سم جدید آغشته میکنه. این سم بیرنگ بود، بیبو بود، بیمزه بود، برای همین نامادریش نمیفهمید که طعم غذاش تغییر کرده و یک چیزی راجع به این غذا wrong, something is wrong. برای همین میخورد این غذا رو. گفتم اینم بهتون بگم، قطعا الان براتون شاید سوال بشه خب نامادری نمیفهمید. نه، واقعا نمیفهمید، سم‌ها طعم و بو نداشتن. این میزان سمی که برای نامادریش اون شب تو غذاش میریزه قاطی میکنه انقدر زیاد بود که میتونست با همون مقدار سم 5 الی 6 نفر رو به قتل برسونه. حالا چرا همه فکر میکردن که مولی درگیر یک ویروس شده و به چیز دیگه ای فکر نکردن، احتمال دیگه ای ندادن و به هیچ چیز دیگه ای شک نکرده بودن؟ چون دقیقاً بعد از مرگ مولی چند روز بعدش عموی گراهام دچار یه سری علائم عجیب میشه، مثل دقیقاً همون علائمی که مولی درگیرش شده بود. حالت تهوع، سردرد، سرگیجه شدید، احساس میکرد که دست و پاش داره گزگز میکنه، عضلات بدنش خیلی منقبض شده و خب همه فکرشون اینطوری بود که نگاه کن مولی درگیر اون ویروس شده بود و این ویروس رو هم منتقل کرده الان به عموی حالا خانواده‌شون. ولی واقعیت اینه هیچ ویروسی در کار نیست، اینا همه دسته‌گل‌های گراهامه. اون روز خاکسپاری که بعد از مراسم همه مثلا توی فرهنگ حال افراد مسیحی اینطوریه که میان خونه شخصی که از دنیا رفته تا حالت ادای احترام بکنن. عموی این گراهام هم اومده بود و میره سراغ یخچال، در یخچال رو باز میکنه. چه غذایی رو برمیداره بخوره؟ همون غذایی که وعده شب قبل مولی بوده و آغشته به سم بوده. شروع میکنه از اون غذا خوردن و خب طبیعتاً مسموم میشه دیگه. فقط شانسی که عموی گراهام میاره نمیمیره این بودش که مولی 1 سال 1.5 سال تحت تاثیر سمهای دیگه قرار گرفته بود و بدنش واقعا ضعیف شده بود. به علاوه اینکه مقدار زیادی از اون غذا رو مولی خورده بود، الان مقدار کمی از این غذا مونده بود و این میشه که عموی گراهام از دنیا نمیره و واقعا شانس میاره. حالا فکر میکنید گراهام از این اتفاق ناراحته؟ قطعا نه. خب گفتیم از نامادریش متنفر بود. فکر میکنید گراهام میخواد استاپ کنه؟ خب آزمایششو کرد دیگه، دید اگر یه نفر رو با سم بکشه چه اتفاقی میافته دیگه، بس دیگه. نه خیر، اینطور نیست. گراهام میره سراغ آزمایش بعدیش روی نفر دوم. نفر دوم قرار بود پدرش فرد باشه. فرد یانگ هم دقیقاً چند وقت بعد از دست دادن همسرش مولی بارها و بارها دچار حمله های اسهال استفراغ شدید و دردها و سوزش شدید معده میشه. ببینید انقدر این علائم توی بدن فرد زیاد بوده که به این نظریه میرسه که من دیگه دارم میمیرم، یعنی متقاعد میشه که من هم دارم میمیرم و بچه‌هاشو صدا میکنه، باشون صحبت میکنه، مثلا میگه من اگر مردم این کارو کنید اون کارو کنید. فرد رو میبرن بیمارستان بستری میکنن و روزهای اولی که توی بیمارستان بود حالش خوب بود، اما هر باری که گراهام میومد تا اون رو ملاقات کنه حال فرد بد میشد. خب این یک مقدار فرد رو مشکوک میکنه. به علاوه این که گراهام مرتب با اشتیاق و شور و شوق در مورد وضعیت افتضاح و دردهای شدید پدرش با پزشکا صحبت میکرد. یکی از چیزایی که خیلی برای گراهام جالب بود این بود که میدید پزشکا گیج شدن و نمیتونن بفهمن که مسمومیت پدرش بر اساس مسمومیت با آرسنیکه یا یک سم دیگه و این خیلی به گراهام حس خوب و نابغه بودنی دست میداد. اما خب این موضوع رو مطمئن بودن که فرد مسموم شده و موضوع سرماخوردگی و ویروس و این حرفا نیست. گفتم بهتون هر باری که گراهام میومد تا پدرش فرد رو توی بیمارستان ملاقات کنه وضعیت فرد هم بدتر میشد. یعنی تا میومد توی بیمارستان حالش خوب شه، گراهام میومد ملاقاتش دوباره این آدم حالش بد میشد.
خب فرد یک مقدار لطف میکنه، بالاخره بعد از دیدن این همه علائم بددل میشه، ولی خب از طرفی هم نمیخواست از ته دلش قبول کنه که گراهام داره مسمومش میکنه. در نهایت دلو میزنه به دریا و یه روزی که گراهام پیشش توی بیمارستان نبود و دخترش پیشش بود، بهش میگه ببین لطفاً دیگه گراهام رو برای دیدن من با خودت نیار، من تا بیمارستانم نمیخوام گراهام رو ببینم. پدر گراهام بعدها میگه من یه چیزایی شک کرده بودم که پسرم داره خانواده رو مسموم میکنه، حتی چند تا از دوستاش رو مسموم کرده و این خیلی منو میترسوند، اما خب نمیخواستم این موضوع رو قبول کنم. وقتی به این فکر میکردم که پسر 14 سالم اینقدر خونسرد و ریلکس داره اطرافیانش رو با مواد شیمیایی و سم شکنجه میده، واقعا وحشت میکردم. برای همین ترجیح میدادم خودم رو متقاعد کنم که نه من دارم اشتباه میکنم و اینا همه تصادفه. گراهام یه معلم شیمی داشت به اسم جفری هیوز. جفری اوایل خیلی از گراهام خوشش میومد. خب میدید که گراهام جزو دانش آموزای نخبه و نمونه است، خیلی به شیمی علاقه داره، اما از یه جایی به بعد شروع میکنه به نگران شدن در رابطه با گراهام. چرا؟ چون گراهام مدام میرفت پیش جفری، پیش این معلمش، و همش بهش اصرار میکرد که مثلا یه سری اطلاعات عجیب غریب در اختیارش قرار بده، یا مثلا بهش میگفت بیا یه سری آزمایش هایی انجام بدیم که خب این آزمایش ها خیلی عجیب و غریب و خطرناک بود. معلمش خیلی ناراحت بود، نگران بود از اینکه گراهام علاقش فقط به شیمی نیست، علاقش داره به سمت جای راه خطرناکی پیش میره. و یه روز بعد از مدرسه میره کمدی که مخصوص گراهام بود رو یواشکی جستجو میکنه. توی این کمد چیا پیدا میکنه؟ یه سری بطری های مختلف که سمهای متفاوت توی این بطری ها بودن و همینطور یه سری نقاشی و متن که این نقاشی ها و متن ها خیلی دارک بودن. توی این نقاشی ها مردها و آدم های مختلف در حال مردن بودن، نقاشی هایی که عقب‌ترم براتون تعریف کردم، و یه دیالوگ هایی نوشته شده بود، دستخط گراهام بود دیگه، داستان نویسی کرده بود اینا رو، که مثلا این آدما مردن و حالا پلیس اومده، هر چقدر تلاش میکنه نمیتونه دلیل مرگ این آدما رو بفهمه. خب این موضوع رو با خانواده گراهام در میون میذاره. گراهام رو میفرستن برای چکاپ کردن وضعیت روانیش، اما این چکاپ فقط و فقط توسط یک روانپزشک انجام نمیشد، در واقع توسط یک روانپزشکی که برای نیروی پلیس کار میکرد داشت انجام میشد. چرا؟ چون خیلی به گراهام شک کرده بودن که آیا واقعا اون شخصیه که نامادریش رو مسموم کرده. خیلی این روانشناس سعی میکنه از گراهام حرف بکشه بیرون، اما موفق نمیشه. گراهام اصلا هیچ چیزی نمیگفت تا اینکه یک اتفاق وحشتناکی ما بین مصاحبهشون میفته. گراهام یه شیشه سمی داشت و بهش میگفت دوست کوچیک من. اون روز وسط مصاحبهش با این شخص روانپزشک، تمام مدت که داشت میگفت نه من اصلا خیلی به سم علاقه ندارم و نه اصلا اینو درست نیست و این حرفا، این شیشه از لباسش میفته پایین. خب دیگه تابلو شده بود دیگه، تو داری میگی من علاقه ندارم، بعد شیشه سم با خودت حمل میکنی. و دیگه اونجا نمیتونه بیشتر از این به دروغاش ادامه بده، شروع میکنه به اعتراف کردن یه سری از مسائل. چه مسائلی؟ مثلا این که آره من چند تا از همکلاسیامو مسموم کرده بودم، آره اون من بودم که خیلی مواد منفجره درست میکردم و به در و دیوار همسایه ها میکوبیدم، از جمله من بودم که مامادریم رو به قتل رسوندم. و حرفش خیلی حرف عجیبی بود. میگه که ببینید عادت من به سم درست کردن و سمشناسی و بازی با مواد شیمیایی مثل یک کسیه که درگیر اعتیاد به مواد مخدره، فقط با این تفاوت که من خودم کسی نیستم که این چیزها رو مصرف کنم و مصرف کننده های من قربانی های من هستن. برخلاف اینکه شواهد کافی برای محاکمه گراهام یانگ 14 ساله به خاطر قتل نامادریش وجود نداشت، اما اونو به جرم مسموم کردن پدر، خواهر و دوستش کریس ویلیامز محکوم میکنن.
حالا چرا میگم شواهد کافی برای قتل نامادریش وجود نداشت؟ به خاطر اینکه گراهام بعد از اینکه یه سری چیزا رو میگه حرفاش رو عوض میکنه، حرفاش رو پس میگیره و میگه که نه من نامادریم رو که نکشتم، اون که مریض شده بود. اما خب بقیه چیزها رو دیگه کتمان نمیکنه. میگن که دلیل این رفتارش به خاطر نبود حس همدردیه، در واقع چیزی که علم الان بهش میگه سایکوپاتیک، و قرار میشه بفرستنش یک بیمارستان فوق امنیتی. قرار بود 15 سال توی این بیمارستان که بیشتر میشه گفت زندان بیمارستانی همچین حالتی داشته، 15 سال رو اونجا بگذرونه و گراهام جوانترین زندانی بود توی کل اون بیمارستان روانی. تمام مدت گراهام توی اون مرکز روانی به پزشکاش میگفت دلم برای سمهام تنگ شده، دلم برای قدرتی که این سمها به من میدادن تنگ شده. و خب این خیلی عجیبه دیگه، یعنی اصلا براش مهم نبود که چه کارهایی کرده، تمام مدت فکرش قطعا توی این بود که وقتی از این بیمارستان میاد بیرون دوباره برگرده سراغ همون سمهاش. اما خب ما میدونیم افراد سایکوپت همیشه یه راهی برای جرائمشون پیدا میکنن. در عرض چند هفته بعد از ورودش به این مرکز، یکی از زندانیا به نام جان بر اثر مسمومیت با سم از دنیا میره. به طرز عجیبی قبل از اینکه جان از دنیا بره، گراهام توی یک نامه‌ای نوشته بود که جان هم اتاقی من خیلی خور و پف میکنه، خور و پفش خیلی بلنده و نمیذاره من بخوابم و عصبانی بود بابت این موضوع. و حالا چند روز بعدش جان از دنیا رفته بود بر اثر مسمومیت. خب خیلی مقامات گیج شده بودن، میدونستن که احتمال داره کار گراهام باشه، اما خب مدرکی هم نداشتن چون هیچ جای زندان سم وجود نداشت. گراهام توی صحبت با مقامات اون زندان با ذوق و شوق بهشون توضیح میده. میگه آره شما درست میگید، توی این مرکز روانی توی این زندان هیچ سمی وجود نداره، اما من خودم سمو ساختم. چطوری؟ شروع میکنه بهشون توضیح دادن که یک درختی توی اون محوطه آسایشگاه و زندان مانند هست و از برگ‌های اون درخت تونسته سم استخراج کنه. اما این اعترافاتش خیلی جدی گرفته نمیشه. چرا؟ چون در کنار اعترافاتی که کرده، یک سری زندانی دیگه هم میان، اونا هم اعتراف میکنن که ما هم کسایی بودیم که جان رو به قتل رسوندیم. یعنی در واقع چند نفر دیگه میان میگن ما قاتل جان بودیم. حالا چرا این اتفاق میفته؟ توی زندان‌ها، توی چنین محیط‌هایی معمولاً گاهی اوقات آدم‌ها زندانی‌ها شروع می‌کنن شعاف کردن با حالت اینکه ما خیلی خفنیم، ما خیلی خطرناکیم، ما در حالی که توی زندانیم اشخاص دیگه‌ای هم توی زندان می‌کشیم، و برای اینکه بتونن یه قدرت نمایی کنن، برای اینکه بتونن گروه واسه خودشون جمع کنن. گراهام داشته واقعا راستشو میگفته، اونا داشتن دروغ میگفتن، اما خب انقدر اعترافات الکی زیاد میشه و نمیدونستن حرف کدوم رو باور کنن که در نهایت میگن علت مرگ جان رو خودکشی ثبت میکنن. ولی خب کم کم همه توی زندان میفهمن که گراهام یه مسموم کننده بزرگه و جوری شده بود که بقیه به دیگران به شوخی میگفتن اگه درست رفتار نکنید به گراهام میگیم قهوه براتون درست کنه. میدونید، اشاره به این که مسمومتون میکنه. متاسفانه این مرکز روانی و زندان مانند هیچ تاثیر خوبی روی گراهام نداشت. اون همچنان تشنه داستانهای قتل و جنایت بود، برای خودش سیبیل گذاشته بود، سیبیل شبیه سیبیل هیتلر، و صدها صلیب شکسته چوبی ساخته بود دور گردنش مینداخت. میدونید اینا علائم خوبی نیست برای یک نفر که توی یک آسایشگاه روانی بستریه و نشون بده به ما که داره تحت تاثیر درمان قرار میگیره. اما پزشک هایی که گراهام رو معاینه میکردن خیلی امیدوار بودن به وضعیتش. میگفتن که این آدم درگیر وسواس های دوران نوجوانی شده و به مرور وضعیت و رفتارش بهتر میشه. ما الان سال 5 هستیم که گراهام توی زندانه و واقعا تبدیل شده به یک زندانی نمونه. حتی از اون بلوک به یک بلوک دیگه‌ای منتقلش میکنن و بهش این آفر و پیشنهاد هم میدن که ببین اگر رفتارت هی بهتر و بهتر بشه میتونی زودتر از زندان بیای بیرون و مدرک تحصیلی تو بگیری، بری دانشگاه درس بخونی. ولی خب نمیدونستن که اون تمام مدت فکرش توی اینه که من از اینجا خارج شدم برم سراغ سمهام. میدونید اعتیاد گراهام به مسموم کردن خیلی بیشتر از حدی بود که با این تشویقی ها بخواد از بین بره.
الان سال 6میه که زندانیه. 2 بسته کامل بزرگ صابون رو برداشته و یک محلول پاک کننده هم برداشته. این محلول پاک کننده برای چی استفاده میشد؟ برای پاک کردن دیوارهای محوطه اون زندان. مثلا بعضی از زندانی‌ها نقاشی میکشیدن روش و اینا رو با هم با یه سری مواد دیگه ترکیب میکنه، میریزه لابلای چایی هایی که برای بقیه زندانی ها سرو میشد. در واقع تو قوطی های چایی میریزه. خوشبختانه این چایی‌ها رو کسی نمیخوره، اما اگر میکس این چایی و محلول ها رو زندانیای دیگه میخوردن، حدود 97 نفر ممکن بود که بر اثر سوزش شدید معده، درد زیاد معده و در نهایت ایست قلبی جون خودشون رو از دست بدن. درسته که این چای‌ها رو کسی نمیخوره، یعنی یکی از زندانی‌ها میاد چای‌ها رو برداره، میفهمه ظاهرش تغییر کرده، میفهمه یه چیزیه. خب گراهام هم که تپه سالم تو زندان نذاشته بود، به اون شک میکنن. این موضوع رو گزارش نمیدن به نگهبان‌ها، اما در عوض خودشون حسابی یه فصل کتک مفصل میزنن گراهامو. ما برسیم به جون 70. بعد از نزدیک به 8 سال اقامت توی اون مرکز، روانپزشک اون زندان یک نامه‌ای به وزیر کشور می‌نویسه و میگه که من میتونم اعلام کنم که گراهام الان میتونه آزاد شه و دیگه درگیر سم و خشونت و شیطنت ها نیست این آدم. خب این خبر خیلی گراهام رو هیجان زده کرده بود. اما یکی از پرستارا وقتی که فهمید همچین نامه‌ای زده شده و روانپزشکش داره میگه که آره این آدم دیگه راحت میتونه واسه خودش بره بیرون، خیلی مخالفت میکنه. میره به مافوقاش میگه گراهام نباید از زندان آزاد شه. وقتی بهش میگن چرا این حرفو میزنی، میگه به خاطر اینکه من یه بار ازش شنیده بودم، بهم گفته بود اگر من برم بیرون به ازای هر سالی که توی این مکان گذروندم میخوام یک نفر رو بکشم. و به طرز عجیب و باور نکردنی هیچ کس حرف این پرستار رو اصلا جدی نمیگیره و فکر میکنن که این آدم خصومت شخصی داره با گراهام و داره دروغ میگه. گراهام از زندان میاد بیرون و اولین کسی که خیلی خوشحال بود میاد به استقبالش برادرش بود، وینیفرد. با وجود تمام این اخبار افتضاحی که از گراهام شنیده بود، اما خب واقعا خوشحال بود، واقعا مشتاق آزادی برادرش گراهام بود. پدر گراهام هم خیلی دل خوشی نداشت از اینکه گراهام الان از زندان اومده بیرون. رک بخوام بگم میترسید از اینکه دوباره این آدم میخواد وارد زندگیشون بشه. اما خب خیلی موضوع رو هم نشون نمیداد، ولی یه جورایی سربسته به گراهام میگه که ببین تو دیگه الان سنت زیاد شده، یعنی دیگه یک کودک 16 17 ساله نیستی و میتونی واسه خودت زندگی مستقل داشته باشی. من شرایط اینو ندارم که تو دوباره بیای با من زندگی کنی. یه جورایی محترمانه ردش میکنه. در عوض برادر گراهام، وینیفرد، بهش میگه اشکال نداره، میتونی بیای با من و همسرم تا یه مدت زندگی کنی تا زمانی که بتونی یک شغلی پیدا کنی. گراهام با خوشحالی قبول میکنه، میره تا یه مدت با برادر و همسر برادرش زندگی کنه. درسته که روزهای اولی که گراهام پیششون بود واقعا این زوج با ترس و لرز غذا میخوردن و همش استرس اینو داشتن که نکنه گراهام ما رو مسموم کنه، اما خب هیچ مسمومیتی براشون صورت نمیگیره. تنها چیز واقعی که خیلی اذیت کننده بود و خب نمیتونستن حرفی بزنن، صحبت‌های بیش از حد گراهام در رابطه با هیتلر و ارتشش بود. تمام مدت از این مسائل حرف میزد و خب اینا هم یه جورایی جرئت نداشتن به گراهام بگن ساکت شو، با اینقدر صحبت نکن، ما علاقه نداریم چیزایی راجع به هیتلر رو بشنویم. میترسیدن فرداش با سم توی غذاشون پاشن. گراهام الان 23 ساله است، تلاش داره تا بتونه دوباره زندگیش رو به صورت نرمال برگردونه و در عرض 1 هفته بعد از آزادی یه شغلی رو بهش میدن. میره به عنوان انباردار توی یک قسمتی مشغول به کار میشه. بعد از چند وقتی مکانی هم برای خوابیدن پیدا میکنه، از برادر و همسر برادرش جدا میشه. یک خوابگاهی بود، خیلی لوکیشنش مناسب نبود ولی خب خوب بود برای اینکه گراهام بتونه مستقل باشه. اما خب به محض ورودش به اون خوابگاه یه آقای اونجا به اسم تریور اسپارکس که از ساکنین اون هاستل بود شروع میکنه به نشون دادن علائم بیماری شدید. تریور
گرفتگی‌های شدید عضله داشت و گراهام بهش یه بار پیشنهاد میده که ببین تو که اینجوری حالت بده، من یه جا خونده بودم که خوردن یه لیوان شراب میتونه حالتو بهتر کنه. ترور همین کارو میکنه، اما بعد از خوردن شراب حالش بدتر هم میشه. میدونید یه حالتی که انگار خوردن شراب بعد از مصرف اون سمی که گراهام داشته به این آدم میداده شرایط و وضعیتش رو وخیم‌تر هم میکرده. بعد از خوردن این شراب ترور صورتش ورم میکنه، استفراغ خیلی شدیدی میکنه، اسهال بسیار شدیدی شده بود و حتی دردهای بسیار زیاد در بیضه هاش به وجود میاد. این رو هم بهتون بگم، ترور یک فوتبالیست خیلی مشتاق بود، خیلی علاقه داشت به ورزش فوتبال. هفته‌ای چندین و چند روز و ساعتهای زیادی رو برای فوتبال وقت میگذرون. توی برنامه‌هاش بود که حتما وارد تیم ملی کشورشون بشه، اما خب انقدر وضعیتش افتضاح شده بود که کنترل اعضای بدنش رو نداشت، کنترل پاهای خودش رو نداشت و اصلا حس نمی‌کرد پاهاش رو. یه حالت فلجی موقتی بهش دست داده بود. بالاخره میره دکتر، تحت درمان قرار میگیره. خوشبختانه از گراهام دور میشه. هر کس که از گراهام دور میشه، اگر زود دور شه، میتونه که شاید جون سالم به در ببره. اما بعد از اینکه حالش خوب میشه، میگه دردهایی که من اون زمان حس کردم دردهای شیطانی بودن. خودش اینطوری توصیف میکنه این دردا رو. میگه هرگز توی زندگی و عمرم دردی رو به این افتضاحی ندیده بودم و فکر میکنم کمتر کسی همچین دردی رو چشیده باشه توی زندگیش. و این رو هم بگم، این آدم دیگه نمیتونه فوتبال بازی کنه، پس حرفه و آیندهش هم کلا به هم میریزه. چند وقت بعد یه آقای دیگه‌ای به پلیس مراجعه میکنه، میگه که من چند روز پیش با یک مرد جوونی توی یک بار آشنا شدم. این آقا اسمشو یادم نیست، چهرش رو هم خیلی خاطرم نیست. البته یه مشخصات کلی میتونه بده ولی خب به درد پلیس نمیخورده. تنها چیزی که از این آقا یادش بوده این بودش که این آقا خیلی به مواد شیمیایی و سمهای مختلف علاقه داشت، علاقش بیش از حد بود. ما با هم مشروب خوردیم. بعد از اون مشروبی که من خوردم دردهای بسیار شدیدی اومد سراغم، در حدی که توی چند روز گذشته میخواستم خودکشی کنم که بعد دیگه حالا میرم بیمارستان و خوشبختانه میتونن من رو درمان کنن. این شکایت رو ثبت میکنه، اما نیروی پلیس اصلا این شکایت رو جدی نمیگیرن. اصلا نمیدونم که واقعا این شکایت رو رسمی میکنن یا نه. اما این مرد جوونی که با این آقا مشروب خورده بود گراهام داستان امروز ما بوده. اینکه حالا این آقا چندمین قربانی گراهام در این خط زمانی واقعا نمیدونیم. یه مدت بعد گراهام شغلش رو عوض میکنه، به عنوان منشی توی یک فروشگاه و شرکت عکاسی شغل پیدا میکنه و خب ازش میخوام به خاطر سابقه‌ای که داشته قبلا زندان بوده بره قبل از دریافت شغل پیش یک دکتری و خودش رو معاینه کنه. گراهام میره پیش این دکتر و دکتر میگه که درسته که گراهام اختلال شخصیت وابسته داره، اما کاملا علائم بهبود رو از خودش داره نشون میده. خب این خیلی عالی بود، به سرعت توی اون شرکت استخدامش میکنن و گراهام هم خیلی سریع با بقیه همکاراش میتونه ارتباط صمیمی و دوستانه ای رو برقرار کنه. دوست میشن با هم. خیلی وقتا برای کشیدن سیگار مثلا میرفتن یه جا توی وسطای ساعتهای کاری، سیگار از همکاراش قرض میگرفت. حتی خیلی وقتا پول کرایه اتوبوس و یه سری چیزهای دیگه به گراهام میدادن، مثلا توی یه سری از مسائل کمکش میکردن. اما تو همون روزهای اولیه‌ای که گراهام توی این شرکت شروع کرده به کار کردن، یکی از همکارهاش بعد از نوشیدن یه فنجون قهوه که اتفاقا گراهام همین فنجون قهوه رو براش، حالا قهوه یا چایشو دقیق یادم نیست، براش سرو کرده بود، میخوره و اسهال و درد خیلی شدیدی توی دلش میاد سراغش. بعد از چند دقیقه سوزش بی نهایت افتضاح میاد توی گلوش و نمیتونست اصلا این درد رو تحمل کنه. یعنی یه چیزی فراتر از اون دردها و سوزش گلویی بود که شاید ماها توی مثلا مسمومیت‌های غذایی یا دوران سرماخوردگی بهمون دست بده. این علائم چند روز طول میکشه، اما پزشکان نمیتونستن بفهمن که آیا این آدم با غذا مسموم شده یا یک میکروبی چیزی وارد معده‌اش شده یا حالا بیماری دیگه ای داره که هنوز علم پزشکی نمیتونه بهش جواب بده.
به هر حال چند وقت بستری میمونه توی بیمارستان. بعد از اینکه حالش خوب میشه مجدد برمیگرده به سر کار و تا پاشو میذاره توی اون شرکت. بعد از خوردن اولین چایی دوباره 3 هفته دیگه راهی بیمارستان میشه با همون علائم. اسم این همکارش ران بود. من فکر کنم عقب‌تر فراموش کردم بهتون بگم. ران شرکت رو ترک میکنه، میگه نخواستم، این شرکت شومه، نحسه. میدونید همچین طرز فکر داشت. واقعا به خودش فکر نمیکرد ممکنه همکار من، یکی از همکارهای من رو مسموم کنه. شرکت رو ترک میکنه و به محض اینکه استعفا میده از اون شرکت میاد بیرون. هرگز و هرگز در طول زندگیش اون علائم رو مجدد تجربه نمیکنه. بریم سراغ همکار بعدی گراهام، آقایی به نام باب ایگل. باب بعد از تمام شدن تعطیلات الان دیگه باید دوباره برگرده سر کار. مثل خیلی از وقتهای دیگه که لابلای کار توی تایم شرکت میرفت یه نوشیدنی میخورد، این کار رو میکنه و بعد از اون چایی که خورده بود، یعنی دقیقاً چند دقیقه بعدش احساس میکنه بدنش بی‌حس شده و بعد از این بی‌حسی درد خیلی شدیدی میاد سراغش. به گفته خودش به اطرافیانش میگفت این درد انقدر زیاده که من نمیتونم تحمل کنم، تحمل این درد از توان من خارجه. به سرعت به بیمارستان منتقلش میکنن و بی‌حسی انقدر توی بدنش زیاد بود، انقدر بیش از حد پخش شده بود که تو همون چند ساعت اولیه توی بیمارستان رسما فلج شده بود، نمیتونست هیچ جاشو تکون بده. این فلجی انقدر زیاد میشه که دیگه قادر به صحبت کردن هم نبود. متاسفانه بعد از 10 روز تحمل این همه درد و شکنجه و عذاب توی 17 جون 71 از دنیا میره. همه همکاراش وحشت کرده بودن، فکر میکردن که باب هم درگیر یه ویروس جدیدی شده که خب ما میدونیم داستان چیز دیگه یه و به قتل رسیده. چند ماه بعد یکی دیگه از همکاراش شروع به رنج بردن از همین علائم مشابه میکنه. آقایی به اسم جترو بت. جترو 39 ساله بود. یه روز عصر یه فنجون قهوه از دست گراهام میگیره، اما اولین قلوپو که میخوره میگه چقدر بدمزه است، چرا این طعمیه، و اصلا میریزه دور بقیه قهوه رو. گراهام به شوخی بهش میگه چیه؟ فکر میکنی من میخوام مسمومت کنم؟ اما 20 دقیقه بعد از خوردن همون یک قلوپ جفرو شروع میکنه به استفراغ شدید و یه درد خیلی زیاد و غیر قابل تحملی توی پاهاش احساس میکنه. خوشبختانه جترو فقط یک قلوپ از این قهوه خورده بود. فکر میکنم اگر کامل میخورد قطعا اون هم راهی بیمارستان میشد و در نهایت جونش رو از دست میداد. اعضای دیگه شرکت هم که حالا من دیگه اسمشون رو بهتون نگفتم چون نمیخوام خیلی پرونده اسم تو اسم بشه، بارها و بارها به خاطر کارهایی که گراهام کرده بود آسیب دیدن. 2 تاشون درگیر ریزش موی خیلی شدید شدن. بهتون میگم شدید مثلا کسایی که رفتن برای شیمی درمانی و توی لول های خیلی هات هستن، چطوری دست میکنن تو موهاشون، دست موهاشون در میاد، اونطوری این آدم ها داشت موهاشون میریخت و خب واقعا وحشت کرده بودن، واقعا هم وحشتناکه. حالا حقیقت ماجرا چیه؟ گراهام داره دوزهای متفاوت از سمهای متفاوت رو توی شرکت بین همکاراش پخش میکنه تا اینا رو آزمایش کنه روی آدم‌ها، ببینه هر کدوم از این سم‌ها رو بدن هر آدمی چه میزانیش چه علائمی داره. و هیچ کس به گراهام شک نکرده بود. میدونید چرا؟ چون تمام این آدما علائم متفاوتی رو از خودشون نشون میدادن. مثلا وقتی میرفتن دکتر، یکیشون فلج شده بود، یکی ریزش مو داشت، یکی درد معده داشت، همشون تو عذاب و رنج بودن و اما علائمشون به خاطر میزان دوزی که گراهام متفاوت بهشون میداد و همینطور سمهای متفاوتی که بهشون میداد فرق میکرد و این خیلی پزشک‌ها رو گیج کرده بود. نمیدونستن خب اگه ویروسه چرا پس هر بار علائمش فرق میکنه؟ اگه ویروس نیست چرا این نوبتی همه تو شرکت دارن میگیرن؟ اتفاقا از شانس خوب گراهام چند ماه قبل یک بیماری هم اومده بود، از یک حشره‌ای اومده بود. این حشره توی معده رشد میکرد و یه سری علائم مشابهی رو به وجود می آورد بین آدم‌ها. از روستای کناریشون مثل اینکه شیوع پیدا کرده بود این حالا حشره یا این به اصطلاح بیماری و همه فکر می‌کردن خب این همونه، این علائمی که ما داریم از کارکنان شرکت می‌بینیم همونه. حتی خیلی‌ها فکر می‌کردن منبع آب شرکت آلوده است. یه سریای دیگه فکر می‌کردن
این حالت‌هایی که ما درگیرشیم اثر رادیواکتیو آزمایش‌هاییه که یه محل آزمایشی نزدیکشون بود، به خاطر اونا داره این اتفاقا برای ما میفته. این دردا انقدر توی همکارهای گراهام زیاد و افتضاح بود که خیلی هاشون به خودکشی فکر کرده بودن، در حالی که هفته‌ها توی بیمارستان بستری بودن. به عزیزانشون، به نزدیکانشون میگفتن جون ما رو بگیر، یه کاری کن ما خلاص شیم. یکی از همکاراش درخواست آوردن تفنگ از همسرش رو کرده بود، بهش گفته بود خواهش میکنم دفعه دیگه که میای ویزیت من یه جوری قاچاقی سعی کن تفنگ رو با خودت بیاری داخل بیمارستان و جون من رو بگیری خلاصم کنی. ببینید چقدر درد توی اینا زیاد بوده و این در حالیه که خود گراهام وایساده همکاراش رو داره تماشا میکنه و از دیدن درد و رنج همکاراش نهایت لذت رو میبره. این پرونده خیلی منو یاد پرونده مایکل سوانگو میندازه. کیس نامبر شماره 100. قطعاً همراهای قدیمی خاطرشون هست. اگر توی کانال جدید هستید حتما از اون کیس هم دیدن کنید. مایکل هم قاتل زنجیره‌ای بود که از دیدن درد و رنج مقتولینش به شدت لذت میبرد. بریم سراغ یکی دیگه از همکارهای گراهام به اسم فرد ویگز. قاطی نکنید، هم اسم پدر گراهام فرده، هم اسم این همکارش. ما الان داریم راجع به فرد همکارش صحبت میکنیم. حال فرد به قدری بد میشه که پوستش شروع میکنه به کنده شدن و درد خیلی زیادی رو روی پوست و بدنش حس میکرد، در حدی که وزن ملافه های بسیار نازک رو هم روی بدنش نمیتونست تحمل کنه. گراهام توی دفترچه خاطراتش نوشته بود F همون حرف اول اسم فرده. به درمان داره پاسخ میده. بدنش خیلی سرسخته. اگر توی 3 هفته اولش رو زنده بمونه پس دیگه نمیمیره. خیلی ناراحتم از این موضوع. اما خب متاسفانه فرد نتونست دووم بیاره و چند روز بعد از دنیا رفت. اطرافیانش میگفتن فرد با مرگ به معنای واقعی راحت شد، چون عذابی که داشت تحمل میکرد غیر قابل توصیف بود. به گراهام شک میکنن، اما نه به عنوان یک شخص مسموم کننده، بلکه میگن احتمالاً گراهام یانگ ناقل میکروبه، چون دقیقاً از زمانی که گراهام وارد اون شرکت شده این مشکلات داره به وجود میاد و تا قبل از ورود گراهام همه داشتن خوش و خرم توی اون شرکت کار میکردن. حالا چرا این فکر رو میکنن که گراهام ممکنه ناقل میکروب باشه؟ به خاطر اینکه گراهام مدتی بود توی یک پانسیون مانندی داشت زندگی میکرد با یک خانواده پاکستانی و فکر میکنن که یه سری میکروب از اونها گرفته، الان آورده داره تو شرکت میده به همکارای دیگه‌اش. حالا نمیدونم چرا به خودشون فکر نکرده بودن چرا خود گراهام هیچ علائمی نشون نمیده اگر درگیر این میکروب شده. اما بعد از مرگ فرد یه ذره وضعیت شرکت فرق میکنه. گفتم بهتون فرد چون از همه همکارهاش بیشتر درد تحمل کرد، درد کشید، خیلی وضعیتش افتضاح، میگم پوستش ور میومد. توی شرکت تصمیم میگیرن که یک تحقیقاتی انجام بدن، ببینن بابا مشکل از شرکت، مثلا اون نظریه‌ای که بود آب شرکت آلوده است، مشکلی توی خود شرکت هست، آیا بهداشت توی شرکت ما رعایت نمیشه که داره همچین اتفاقی میفته. و توی همین بررسیاشون بالاخره دلیل مرگ فرد هم توسط پزشک‌ها مشخص میشه. دلیل اینکه کمی طول کشید تا پزشک‌ها بفهمن که فرد به خاطر مسمومیت مرده و نه ویروس و باکتری این بود که گراهام از یک سمی استفاده میکرد که اون ماده هرگز به عنوان سم توی بریتانیا استفاده نمیشد. من به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم اسم این سمها رو در اختیار مخاطبین قرار بدم، ولی فقط تا این حد بهتون بگم که مرگ در اثر مسمومیت با اون سم یکی از سخت ترین و دردناکترین پروسه ها و مرگ هاییه که میتونه برای یک آدم اتفاق بیفته، که اتفاقاً گراهام هم به خوبی از این موضوع آگاه بود، اصلا برای همین این سم رو واسه فرد انتخاب کرده بود. قربانیای گراهام علاوه بر دردهای طاقت فرسای معده و اسهال شدید، خیلیاشون موهاشون رو هم از دست میدادن. بهتون گفتم مثل چند تا از همکارای قبلیش و همینطور نامادریش مولی اگر یادتون باشه. به علاوه این که پوست بدنشون کلفت میشد، زخیم میشد، پوست فوسته میشد بدنشون و خب فرد هم که بهتون گفتم انگار داشت پوست مینداخت.
مدتی بعد ضعف اندام میومد سراغشون که منجر به فلجی و در نهایت هذیون میشد. قربانیاش معمولا به دلیل ناتوانی در نفس کشیدن از دنیا میرفتن. اما اگر فرد مسموم شده زنده میموند، تقریبا وضعیتش بدتر هم بود، چون بدن تلاش میکرد به آرومی سم رو از خودش خارج کنه، دفع کنه و این یعنی روزها یا هفته‌ها عذاب بسیار شدید. اگر دوز سم تکرار میشد که معمولاً گراهام تکرار میکرد، تمام این دردها از ابتدا شروع میشد. این یک روش بسیار طولانی، بسیار دردناک و کنده برای قتل یک نفر که هر قاتل سادیستی میتونه بهش افتخار کنه. گراهام از پیگیری کردن درد و رنج قربانیاش لذت می‌برد و تمام علائم وحشتناکشون رو توی دفترچه خاطراتش یادداشت می‌کرد. البته خودش که بهش نمیگفت دفترچه خاطرات، میگفت دفترچه تمرین. نمودارهای مختلف برای تجزیه تحلیل پیشرفت سم توی بدن قربانی‌هاش رسم می‌کرد. و خب این در حالیه که آدم‌ها روی تخت‌های بیمارستان افتادن دارن عذاب می‌کشن. گفتم بهتون اعضای شرکت، رؤسا در واقع شروع کردن تحقیق کردن راجع به این شرکت که بابا حتما یه چیزی راجع به شرکت ما اشتباهه، چرا فقط این علائم داره تو شرکت ما اتفاق میفته. یک کاراگاه نظرش به مشکلات توی این شرکت جلب میشه. تحقیقاتش رو راجع به این شرکت و اعضایی که توی شرکت کار میکنن شروع میکنه و میرسه به گراهام. داشته سابقه همه رو چک میکرده، میرسه به سابقه گراهام، میبینه این آدم افتاده بوده زندان، به خاطر مسمومیت افتاده بوده زندان، خیلی از کسایی که جونشون رو از دست دادن و یا از این شرکت رفتن یا هنوز هستن اما یه مدت خیلی وضعیتشون بد بود، مسمومیت توی مشکلات و علائمشون تشخیص داده شده بود. و یه چیز خیلی عجیبتر این که رؤسای این شرکت خبر نداشتن گراهام یه مدت افتاده زندان به خاطر مسموم کردن اطرافیانش و همینطور اینکه شک داشتن به اینکه آیا نامادریش رو هم خودش مسموم کرده یا نه. در واقع اون شخصی که مسئول استخدام اعضای شرکت بوده، بعد از اینکه گراهام رفته بود با اون پزشک صحبت کرده بود و خیالش راحت شده بود بر اساس گفته اون پزشک که نه این آدم دیگه هیچ خطری نداره، اصلا این موضوع رو منشن نکرده بود تو پرونده گراهام و رؤسای شرکت نمیدونستن که گراهام یانگ یک مسموم کننده بزرگه که مدت زیادی رو هم توی زندان گذرونده. خب این خبر خیلی ترسناکه، خیلی خطرناکه. تمام مواد غذایی رو از توی شرکت جابجا میکنن، همه رو میریزن دور. لوازمی که توش مثلا یک نفر ممکنه آب بخوره، غذا بخوره، همه رو میریزن دور. و توی این فاصله پلیس هم سری میره داخل اتاق گراهام رو جستجو کنه. گراهام اون روز خونه نبود و اتاقش یکی از اتاقهای خیلی عجیبی بود توی پرونده های جنایی. ببینید دیوارا همه پوشیده شده بود از تصاویر هیتلر و رهبرهای دیگه نازی. یک عالمه نقاشی‌های ترسناک به در و دیوار خونش بود. آدم‌هایی که چهره‌های بسیار لاغر دارن، یه سری بطری با علامت سم توی دستشونه و در حالی که موهاشون داره میریزه زمین، گلوشونو چنگ زدن و دارن میکنن. پلیسا همچنین بطری‌ها، لوازم مخصوص آزمایشگاهی و یه سری لوله پیدا کردن که کنار یه پنجره مانند چیده شده بود و زیر تختش دفتر خاطرات جنایت آمیزش رو یا به قول خودش دفتر تمرینش رو پیدا می‌کنن. این دفتر یک تیتری داشت به اسم بیماران. گفتیم که گراهام خونه نبود. آخر هفته بود، ویکند بود، روز شنبه بود و معمولاً گراهام عادت داشت آخر هفته ها برای دیدن پدرش فرد بره خونه پدرش. ساعت 11:30 شب بود که پلیس در خونه پدرش رو میزنه و فرد یانگ بلا فاصله میفهمه که پلیس به خاطر گراهام پسرشون اومده در خونش. و افسرهای پلیس به سمت پسرش اشاره کرد و عمه‌ش هم اتفاقاً اون شب خونه پدرش بود. از گراهام پرسید گراهام چیکار کردی پلیس دنبالته؟ گراهام در پاسخ گفت من نمیدونم در مورد چی داری صحبت میکنی عمه. اما وقتی که پلیس دستگیرش کرد، بهش دستبند زد و میخواستن از در ببرنش بیرون، گراهام چیز عجیبی از پلیسا میپرسه. میگه برای کدومشون دارین منو میبرین؟ پدرش فرد میگه اون شب بعد از اینکه گراهام با پلیسا پاشو از در خونه گذاشت بیرون، من تمام اسناد و مدارکی که مربوط به تولد پسرم بود رو پاره کردم. من متنفر بودم از اینکه همچین پسری دارم.
گراهام موقعی که بازداشت بود و داشت با بازجوش صحبت میکرد به تمام مسمومیت‌هاش اعتراف میکنه، به تمام قتل‌هاش اعتراف میکنه، حتی به قتل نامادریش که سال 62 انجام داده بود هم اعتراف میکنه. اما خب وقتی بهش میگن بیا اینا رو کتبی بنویس، ریفیوز میکنه، میگه نه، من نمیخوام کتبی بنویسم. و بعد از تمام صحبت‌هاش به بازجوش با یه حالت تمسخری به اون کاراگاه میخنده و بهش میگه که حرفامون محرمانه به پایان رسید. میدونید با یه حالت گستاخی و مسخره کردن که اشاره به این که من اعترافنامه کتبی ننوشتم. ما توی جون 72 هستیم و محاکمه گراهام آغاز شده. دادگاه برای گراهام پر از لذت بود. خیلی مفتخر بود از کارهایی که کرده و با افتخار میگفت من اولین کسی هستم که توی قتل با مسمومیت در بریتانیا برام پرونده درست شده. یکی از خبرنگارا بعدها گفت گراهام به شدت آدم باهوشی بود اما فوق‌العاده وحشتناک. نمیخواستی باهاش ارتباط چشمی برقرار کنی چون حتی نگاهش ترسناک بود و پر از خشم و شرارت. گراهام بعد از خوندن این مقاله و برداشتی که از شخصیت و نگاهش شده بود، در واقع برداشت دلخراش بگم بهتره، خیلی لذت برده بود. حتی موقعی که مطبوعات میخواستن ازش یک تصویری تهیه کنن، خیلی اصرار داشت که یه جوری از من عکس بگیرید که چشمام خیلی سرد و شوم به نظر بیاد توی عکس‌ها. خب با این رفتاری که ما داریم از گراهام میبینیم، کاملا مشخصه که خیلی نمیشه امیدی داشت به تبرئه شدنش. اما دلیل این گستاخی‌ها و شعاف‌هاش چیه؟ غرور بیش از حدش بود. گراهام خودش رو از آدم‌های دیگه بسیار باهوشتر، بسیار برتر میدونست و میگفت هر کسی که با من روبرو میشه توی زندگیش از من باید بترسه، چون من میتونم به آرومترین روش ممکن اون رو به قتل برسونم. توی دوران محاکمه و مابین دادگاهاش برای پسرعموش ساندرا یک نامه می نویسه. توی این نامه نوشته بود من شانس زیادی برای تبرئه شدن دارم چون پرونده دادستانی دارای تعداد ضعف خیلی زیادیه. نقطه قوت توی این دادگاه به نفع منه و نمیتونن منو در مورد اتهاماتی که بهم وارد کردن گناهکار بدونن. دلیل این اعتماد به نفس زیادش هم چی بود؟ میگفتش که دادستانی چجوری میخواد مسمومیت آدم‌ها رو بندازه گردن من. البته خیلی هم بیراه نمیگفت چون جسد بعضی از قربانیاش بعد از مرگ سوزونده شده بودن. در مورد دفتر خاطراتش هم ادعا میکنه که خب اینا زایده تخیلم بودن و من قصد داشتم یه زمانی یه رمانی بنویسم، خب اینا رو نوشتم تو این دفتر که بعداً تو رمانم داستان رو جمع آوری کنم. اما پلیس و دادستانی و میشه گفت متخصصا بالاخره یه ردی از سم توی خاکستر باب، یکی از قربانی‌هاش، پیدا میکنن. بابو فکر میکنم خاطرتون هست یکی از همکاراش بود. همسر باب تایید میکنه که هرگز از این نوع سم توی باغچه‌شون استفاده نکرده. پس فقط و فقط به یک دلیل این سم توی خاکستر باب پیدا شده، اونم اینه که گراهام مسمومش کرده بوده. دلیل اینم که حیاط و باغچه‌شون رو گشتن چون که باب رو بعد از آتیش زد، بعد از سوزوندن جسدش خاکسترش و همسرش پخش کرده بود تو باغ خودشون. حالا برگردیم به ادعایی که خود گراهام درباره دفترچه خاطراتش کرده بود. گفته بود اینا همه از تخیل من اومده و اصلا واقعیت نداشته دیگه. اما واقعیت اینه که خیلی هم تخیلی به نظر نمی رسید این داستانا. چرا؟ چون چیزایی توی دفترچه خاطراتش وجود داشت که کاملا با واقعیت برابر بود. مثلا نوشته بود F که خب F همون فرد بود دیگه اگر خاطرتون باشه. F الان به شدت بیماره، دچار فلجی و نابینایی شده. حتی اگه نابینایی اتفاق نیفته، بافتای مغزش به مرور منحل میشه. از نظر من مرگ اون یک تسکینه براش. اون یک مجروح دیگه است تا از میدون جنگ خارج شه. در مورد یکی دیگه از قربانیاش نوشته بود دیروز من خیلی عصبانی شدم. برای همین دوزی بهش دادم که توی خونه بمونه. در مورد یکی دیگه از قربانیاش نوشته بود میدونم که شرم‌آوره که همچین مرد دوست داشتنی رو به چنین پایان وحشتناکی محکوم کنم، اما من تصمیم خودم رو گرفتم. خب تمام چیزایی که توی دفترچه خاطراتش نوشته عین واقعیته، عین آسیب‌ها و رنج‌ها و عذاب‌هایی که قربانی‌هاش
تجربه کرده بودن. حالا یه سریاشون از دنیا رفته بودن و اینها رو به اطرافیانشون قبل از مرگ گفته بودن که چه علائمی داشتن. یه سریاشون هم زنده بودن. گراهام به پلیس طعنه زده بود که شما نمیتونید بدون نشون دادن انگیزه من رو توی دادگاه محکوم کنید. دیدیم که شما راست میگید. خب مثلا انگیزم چی بوده؟ اما با وجود اعتراف هایی که توی دفترچه خاطراتش دادستانی تونسته بود داشته باشه، پرونده خیلی براشون محکم بود. متاسفانه نتونستن شواهد فیزیکی برای تمام قتلاش پیدا کنن به جز 2 تا قتل. پس گراهام به 2 تا قتل، 2 تا اقدام به قتل و 2 بار استفاده از سم محکوم میشه. 4 تا حبس ابد بهش میدن در کنار 2 تا 5 سال. زمانی که قاضی داشت حکمشو میخوند، گراهام خیلی هیجان زده بود. یه چیز جالبم راجع به دادگاهاش بهتون بگم. وقتی اعلام شد که گراهام قبلا چنین کاری رو انجام داده بوده و ماه‌ها قبل توی یک آسایشگاه روانی بستری بوده، از یک آسایشگاه روانی آزاد شده، خیلی همه توی دادگاه ناراحت شدن. یه نفر توی دادگاه بلند شد و رو به هیئت منصفه گفت وقتی من به چهره‌تون نگاه میکنم داره از چهره‌هاتون خون میریزه. چطور اجازه دادید چنین دیوونه‌ای دوباره پاشو بذاره توی خیابون‌ها؟ بعد از قتل‌های گراهام خیلی از قوانین در رابطه با مواد شیمیایی، فروش مواد شیمیایی در واقع در بریتانیا تغییر کرد. یک سری چیزها رو، یک سری از مواد شیمیایی رو رسما فروشش رو بدون داشتن جواز و نسخه و اینجور چیزا غیر قانونی اعلام کردن. چیزهایی که هر گونه آثار سمی میتونه تو بدن بقیه به وجود بیاره. یک محققی راجع به گراهام میگه که اون به افرادی که کشته بود هیچ گونه نفرت یا نظر بدی نداشت. گراهام فقط فاقد حس همدلی بود. دلیل مسموم کردن نزدیکترین افراد دورش هم این بود که میتونست علائم اونا رو از نزدیک مشاهده کنه. اون مثل یک دانشمند دیوونه‌ای بود که میخواست چیزهای وحشتناک رو کشف کنه و نتیجه اختراعات خودش رو از نزدیک ببینه. برعکس قاتل‌های سریالی دیگه که قربانیاشون رو از غریبه ها انتخاب میکنن، قاتل امروز ما از اطرافیانش قربانی انتخاب میکرد، چون غریبه ها ازش دور میشدن و میرفتن و گراهام هرگز نمیتونست تاثیر سم رو تو بدنشون مشاهده کنه. اون میخواست اثرات مسمومیت رو مطالعه کنه، ببینه. برای تماشای نحوه عملکرد سم هیجان داشت، انگار که داره یکی از جالب ترین آزمایش های توی عمرش رو میبینه. گراهام اصلا براش مهم نبود که داره با جون آدم ها بازی میکنه. وکیلش یه خاطره‌ای تعریف میکنه، میگه من پرونده‌های قتل زیادی رو دست گرفتم، با قاتل‌های زیادی روبرو شدم، اما گراهام برای من یکی از ترسناک‌تریناشون بود. شما نمیدونستی کی و چه موقع و چطوری میخواد مسمومت کنه. یه بار بهم یه تیکه کیک تعارف کرد و من یه ذره مردد نگاش کردم. نمیدونستم که کیک رو ازش بگیرم یا نه. گراهام با یه لبخند ترسناکی بهم گفت بگیرش، نترس، من وکیلمو مسموم نمی‌کنم. البته این همون حرفی بود که به بعضی از همکاراش هم زده بود و اونا مرده بودن، اما به هر حال من کیکو خوردم و خوشبختانه مسموم نبود. زندانی که گراهامو فرستاده بودن یک زندان فوق امنیتی توی یک جزیره دور افتاده بود. این زندان برای خطرناکترین زندانیای بریتانیا ساخته شده بود. معمولاً آدمایی که مشکلات روانی داشتن یا جرم‌های خیلی خطرناک و سنگین مرتکب می‌شدن به اون زندان منتقل می‌شدن. در طول محکومیتش تک و توک به بعضی از خبرنگارها اجازه میدادن که بیان و با گراهام مصاحبه کنن و تمام مدت چیزی که از همه خبرنگارها میپرسید این بود که میشه مقاله‌ای که دارید از من مینویسید و جوری چاپ کنید که من واقعا توش وحشتناک به نظر برسم. یا مثلا بهشون میگفت فکر میکنید بعدها مجسمه من رو توی موزه وحشت درست بکنن؟ خبرنگارا میگفتن سردی وحشتناکی درون این آدم موج میزد. گراهام توی دادگاهاش گفته بود که اگر محکومش کنن سرشو بین 2 تا نرده قرار میده و جون خودش رو میگیره، گردنش رو میشکونه. اما خب به قولش عمل نکرد. گراهام تا سال 1990 توی زندان بود و توی سن 42 سالگی از دنیا میره. تشخیصی که برای مرگش دادن حمله قلبی بود، اما خب خیلی روی این تشخیص شک داشتن. بعضیا میگفتن خودکشی کرده، بعضیا میگفتن انقدر زندانی‌های دیگه شرایط رو براش سخت کردن که مجبور شده جون خودش رو بگیره. چون ببینید اگر صادقانه نگاه کنیم چه کسی کی میتونه مدت نامحدودی رو توی زندان با یک مردی بگذرونه که میتونه از سنگ هم سم بیرون بیاره.
یه چیز جالب دیگه براتون بگم. رفقای خیلی قدیمی کیس نامبر 7 رو یادتون میاد، راجع به زوج قاتلی بود که اون آقاه مرده اسمش ایان بردی بود. ایان همسلولی گراهام بود و تنها کسی بود توی زندان که از گراهام نمی ترسید، از این نمی ترسید که مثلا گراهام مسمومش کنه و با هم دوست شده بودن. تنها فردی بود که کنار گراهام احساس امنیت می کرد. با هم شطرنج بازی می کردن، همیشه مهره‌های سیاه برای گراهام بود، با هم دیگه از ارتش هیتلر حرف می زدن. اگر که خاطرتون باشه ایان هم خیلی به هیتلر علاقه داشت و البته خاطرات قتل هاشون رو هم با هم به اشتراک میذاشتن. اگر توجه کنید ما اصلا راجع به زندگی جنسی گراهام با هم حرفی نزدیم توی این پرونده و نظریه هایی وجود داره که میگه گراهام هیچ گرایش جنسی نداشت، در واقع بی جنس گرا، هیچ جنس گرا یا آسکشوال بود. پرونده گراهام یانگ به اتمام رسید. پرونده شخصی که واقعا فکر میکنم زندگی در کنارش خیلی ترسناکه و گاهی اوقات وقتی به صحبتهای پدرش فکر میکنم، میگه روز آخری که گراهام داشت خونش رو ترک میکرد با پلیس ها و رفت تمام برث سرتیفیکیت و همه چی گراهام رو پاره کرد ریخت رو، یه جورایی بهش حق میدم. زندگی کردن کنار مسموم کننده ها یکی از سخت‌ترین تجربه هاست که هر آدمی میتونه کسب کنه، مخصوصا گراهام واقعا کسی که از هر چیزی میتونست سم به وجود بیاره. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر نظری در رابطه با پرونده دارید خیلی خوشحال میشم نظرتون رو بخونم. من تک تک کامنت ها رو میخونم، فقط فرصت نمیشه به همش پاسخ بدم. اگر که کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید و محتوای ترو کرایم رو دوست دارید، دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوها داغ با خبر بشید. اگر فراموش کردید پرونده رو لایک کنید، لایکتون خیلی به من انرژی میده. مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.